خوش آمدین. من یک جای هستم، یک بازار است. نام شاید به خودتان جالب باشه، به نام بازار تایتانیک میگن اینجا را. ای در قسمت پایین چی میگنش همین دره آجر یا بازار روی سنگ. بازار روی سنگ. تو بیا این طرف عزیز جان باش که همین راهنماست خیلی این طرف. این طرف. تو باش که کسی رو معرفی او بیایه. خب اینجا بازار تایتانیک گفتن. بازار تایتانیک. خب نامش جالبه، به خاطر خاص کتیبه بگی. میگم چرا بازار تایتانیک میگن اینجا را؟ بازار تایتانیک خاطر از میگه که همه چیزای که برای زنها سودا میشه، دخترها و زنها این چیزا، لباسا و اینا سودا میشه، چیزای آرایشی اینجا فروخته میشه. خب من فکر کردم من شکل از بازارم و شکل فیلم تایتانیک دیدین دیگه کلتانم چی میگنش نقشهش کشتیگاکش اون رقم شاید باشه از نقشه بازار. چیزی نیست، صرف فقط این چیزایی که برای خانم‌ها هست همینا اینجا فروخته میشه. دیگه تو کدام چیز خاصی خب تو تا هم گفتی معلومات ندارم، باش من برم پیش خیر پرسان کنم که چه رقم است. پس شما بیننده باشین. سلام علیکم. ماندن باشین. خوب هستین؟ صحتمند؟ جانتان جور؟ عافیت دارین ان شاء الله؟ بخیر هستین. نمک تخوب برام. بخیر باشین. خوش انجینر آقا محمد واسق. انجینر آقا محمد واسق. اینجا چی میکنی؟ ما فعلا شغل آزاد. شغل آزاد؟ بله. کدوم دکان داری دیگه؟ بله آزاد دکان. خب بازار نامش تایتانیک از گفتن. بازار به اساس شهرتی که بین مردم پیدا کرده و به اساسی که نیازهای اولیه مردم مرفوع ساخته و بیشترین امکانات به اینجا پیدا میشه. قبلا مردم به ولایات مراجعه میکردن و به اساس همین منوال این شهرت بازار تایتانیک، این تایتانیک دوم که اولش بامیان است، دوم کاخمرد است، شهرت پیدا کرد. خب این بازار یه اعظم تایتانیک های راستی هم هست، به خاطر کنه دریا زیرش روان است. از تایتانیک های راستی هم هست. بازار ماشاءالله بسیار پیش هم هست. دوم گفت هر آن چیزی که نیاز از این مردم از چهار اطراف شاید این بازار پیدا میشه. هر آن چیزی. اما یک چیزی دیگه که دمی جریان راه از بعضن درختام داره بازارهای بیرون قیمت ایجاد است. چی است نام از اون یادم رفت؟ چی؟ چپنمک. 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 خب او چه رقم است؟ پیدا میشونه دی بازار؟ چپنمک فعلا اساس چپنمک که شهرت جهانی هم داره و این در تجارت های بین المللی همانند زعفران هرات خلاصه کار شده باشیم مگه دیده باشیم تا میاد آمدیم پرسان میکنن تعریف میکنن. خب چیز قیمت کم پیداست. حالا برمام نمیشه پیدا میشه. خب برادر حالا ما از همون شروعی که از گل صبح که خیستیم که میده تعریفش است آن تا میاله بگم چیزی پیدا نکردیم ما. چپنمک به این دکانا پیدا میشه. خیلی واسه پیداش میریم اونجا هستا و چپنمک است اساسش در دره آجر. از اونجا مردمایی را عمومی درخت زیرت به اساسی که بزرگای ما میگن از بخارا آورده هستند و این به اینجا نتیجه مثبت داده و در محیط های رشد میکنه که محیط دره باشه، سرد باشه و به یک باد گذری داشته باشه و همچنان خاک اون محیط سرخ باشه. خاک سرخ باشه و وقتی که را میشانن به شکل کاریز از کاریز انتقال میده. ایرا میتونن که پیوند میکنن از درختایی که قبلا اونا نتیجه مثبت داره. باز ایرا که پیوند کردن باز را رشد میتن به اساس توصیه هایی که اینا از طرف مدیریت زراعت و از طرف مؤسساتی که قبلا در نظام گذشته با ما همکار بودن به اساس توصیه هایی که اونا تجربه ها حاصل کردن و برای باغدارا تجربه ها را پیشکش کردن، باغدارا و تجربه ها را استفاده کردن، مثمر بوده و یعنی به مدت 5 سال یا 6 سال شهرت پیدا کرد. نتیجه میده بعد از نتیجه شهرت جهانی. حالا یک گپ دیگه انجینر صاحب، خود انجینری چی هستی؟ من انجینری سیول خواندم. سیول خواندی؟ چطور درباره زراعت توی قدر معلومات عمیق داری؟ خب از اینکه محیط ما یک محیط زراعتی است. خب و ضمن از او اکثریت مردم ما باغدار هستند. شما هم دارین دیگه؟ باغدار هستیم و کسایی که بیشتر میفهمه که تجربه یک کار داشته باشه.
خواهی گپ ما تجربه کار داریم. بخیر باشین وطندارای عزیز. در اینجا بیشتر من متوجه درختای زردآلو شدم و یکی چپنمک تعریفش از شروع تا بالا زیاد از این دوستا کردن، حتی مو بعض جایی که درختکا و سیستمکایش که بود تو هم نشان دادن برای ما. بر صورت من اگه در کدوم دکان پیدا کرده بتونم چپنمک من نمونهش حتما براتون نشان میدم. انجینر صاحب خیر میره مختلفا بیننده باشین. خلاصه از زیاد چپنمک گفتیم. انجینر صاحب تلاش خود کرد بر ما پیدا کرده او نموجد. انجینر صاحب خیلی بیاریم طرف بیارش باش که این بیننده هم ببینن. خب باش من این طرف بیایم. ایره چپنمک میگن. از درخت ساقی است. نوعیت نهالش به نام درخت ساقی است. ای امی بعض درختها در ساعات ترک می باشه شلم میگن. شلم میگن شما میگین شلم میگیرن. این از خودش رنگ ازیم شکل معلوم میشه که شکل چی را داره از امو درختای زردآلو معمولا که شلم میگیرن. تو کم تشریح بگیری چه رقم جور کردین شاید این رقمی خو نباشه. این اولیه از یکی از شکل دیگه درختای عادی وری غوره می داشته باشه. غوره با زردآلو میشه. زردآلو به حالت نارسیده، به حالتی که وقتی که ما او را از درخت میگیریم اصولی است که باید زینه ها داشته باشه دهقان و با استفاده از زینه سبدهای مخصوص داشته باشه و زردآلو دانه دانه چیده شود از درخت چیده شود و این به سبدها گرفته شود. بعد به محلی که ایره برای باز نمودن امو زردآلو یعنی آماده به مقدمات چپنمک می سازن به اون محل انتقال میتن. با نیاز است به اون محل که کراچی داشته باشه دهقان و با استفاده از کراچی را انتقال بده و حالت انتقال بده که اما حالت ابتدایی را خودی زردآلو خراب نکنه. یعنی زردآلو فشرده نشه، آبش از دست نده. وقتی را که به اون ساحه انتقال میتن ای را باز میکنن به حالت مساوی و ای را با زیر اما خانگاه‌های زردآلو یعنی سلفرخانه قرار میتن که خوشبختانه امسال از طرف سال تیر شده از طرف وزارت زراعت سلفرخانه برای مردم ایجاد شده. از او استفاده میکنن و ایره تختا میگذارن، ایره سلفر میزنن. بعد از سلفر مدت 1 روز یا 2 روز ایره قرار میتن. این بابا تا مراحل خیلی زیاد داشت. با جاهایی که این آفتاب نرسه برش قدر زیاد و پیش از اینکه طرف صبح آفتاب طلوع بکنه ایره پس در جاهای سایه انتقال میتن و ایره بعد از 2 روز ایره تاب میتن. یعنی چپنمک که میگن اما حالت اولیه زردآلو را چپیشه دورانشه. این شکل حالت اولیه زردآلو را دورانشه چپنمک میگن. حالا اگه من 1 کیلو ببرم چقدر از قیمتش انجینر صاحب؟ بر شما خود تو من میفهم از کس دیگه گرفتی و صاحب ازی معلوم نیست که در کجا است. صاحبش هم پیدا میشه یا نخواسته بپردید. قیمتش فرق میکنه. قیمت چپنمک که درست جور شده باشه و رنگ اولیه داشته باشه مثلا چی صحیح جور یا درست حساب یا درست کیلو چند است میاله؟ یا فعلا خب بازار ازی که است کیلوش 500 از 2500 شروع میشه در ابتدایی که فراوانیش باشه سیریش و تا 3500 تا 4000 ای در کابل معامله میشه. خوب بسیار خوب. شاید دیگه به دوا هم باشه و بعض امراض مثلا بعضی چیزایی که هست بس بخاطر از اونایی فایده هم شاید زیادتر داشته باشه. خب بر صورتش من 1 کیلو خب میگیرم. من نمیفهم بخشی میگیری نمیگیری خودت؟ نمیگیره. اینجا حساب دید چپنمک هست درختی مخصوصی داره خاص که به نام درخت ساقی میگن.
او را گفتنم درخت ساقی. دیگه از هر زردالوی ساخته نمیشه. باز همین درخت ساقی که از ساخته میشه این چپنمک حاصل میشه. بعضیا که از درخت‌های خاص خاصه که زنها که میسازن و باز بدلش است باز بسیار قیمتاش پایین است. معمولا چپنمک‌های حاصل که است. حالا خلاصه بگین این اصل است یا نه؟ بسیار زحمت‌های دیگه هم داره. خلاص اینو اصل که است اصلی گفتیم ما نخیر جان ما نخوره. خسته یا مغز بادام یا چیزای دیگری رو میگذارن که باز قیمتاش بالا میبره. خب بر صورت به ما خیر 1 کیلو باز بده از هر کسی که هستی نمی 1 کیلو میگیریم. تشکر از خودت انجینر صاحب، تشکر از کلتان. زنده باشین، خوش آمدین با همین بازار تایتانیکتان اگر از راستی سر کشتی می بود دیگه هم از هم یک کرد. چیز تجربه آور مجدد صاحب، همیشه رسانه ها که دیگه تشریف میرن تمرکزش روی محصولات این سرزمین اینا بیشتر تمرکز میکنن. کهمرد تنها موضوعات چپنمکش نیست که شهرت جهانی داشته باشه. کهمرد فرهنگی بسیار استوار و سنتی داره. کهمرد طبیعتی گوارا و زیبا داره. ماشاءالله را دیدیم، شما گشتیم. قبلا دیدین که پارک ملی افغانستان که دره هاجر هست، که دره هاجر است. این هاجر ایمانو که مرتبه یک جای نسبت به دیگر جای بلندتر باشه. مرتبه بلند یک جای دیدنی داره، ولی متاسفانه با وجود کهمرد آب فراوان داره، امکانات بیشتر داره، مردمی وطن دوست داره و مردمی ترقی خواه داره، برای کهمرد توجه نشده، از آبش استفاده نشده، از امکانات استفاده نشده، حتی محصولاتش به شکل دستفروش فروخته میشه. نه انشالله حل میشه، کلش جور میشه و خیر باشین. تشکر از کلتان. بیننده عزیز ممنون شما هم که بیننده هستین. ادامه داره. خب ما با پالیده حاجی صاحب محمد اکرم، کسی که 110 سال عمر کرده، خبر شدیم گفتن دنیمی ساها او میایه کت نواسای خود معمول از طرف دیگر میشینه. ما بارم که را پیدا کنم که همینجا هست یا نه، منتها تا سرحدی را پیدا کردیمش. بالاخره پیدایشان کردم. البته خود حاجی صاحب اکرم کت نواسا و کواسا دیگه نمیفهم چی چیزا یاد میشه. بوده دیگه خود حاجی صاحب بر ما بخواد گفت. ای حاجی صاحب 110 سال عمر کرده. یعنی نمیدونم چند پادشاهی را پشت سر سپری. 31 سال به نوکری رفتم. سنه 31. سنه 31. خب حاجی صاحب اول خود سلام به خودت. خوب هستی؟ شکر فضل خدا. ساعت تیر هست؟ فضل خدا. خب میگن 110 سال عمر داری. شاید باشه حساب کنین دیگه. بالا نباشی من میگم. نه. اما 110 سال هستی؟ خب اینجا کت نواسا همیشه میایی دیگه؟ اینجا نه بچه ما دیگه بچه هم مدیر آجا بود. خب این سال بخیر آجا باز لکت. چند دفعه حج رفتی؟ 2 دفعه صاحب. کربلا چند دفعه؟ 1 دفعه. 1 دفعه؟ خب در چند سالگی حج رفته بودی باز؟ سنه 86 1 دفعه رفتم. 86؟ 86. دفعه دویم دکم 90 بود که من. 90؟ دکم 90. خب بخیر اگر فرصت مایا شا بازم میری بخیر؟ اگر خود مرگم هم بتاد 1 دفعه دیگه هم کربلا میرم توی. 1 دفعه دیگه میری؟ دلم ارمان مونده. تنها ما بین 117 نفر قومی آذرای بود. 1 تاجیک تنها ما بودم. خب این تو جای صاحب این آدم این آورد یک گنگ است دیگه. کسی نشناسی سخنش نفهمی. خب امی گفت در 92 سالگی هم دکم 90. دکم 90 یعنی 86 دوره اول رفتیم صاحب. وقت هم حج رفته کی بود باز که تو کی رفته بود؟
که ما صاحب بچه ما پیروز جان مدیر یا مدیر حکومت خب او رفته بود؟ اما مدیر بسیار خوب. هفته پر رفته صاحب. حالا اینی بچه پالویت هست؟ همی خانه قیمه گده. کلان خانه است یه؟ باز چه رقم است؟ خوب است دیگه. کدشان مذاق داری یا نه؟ یه چه کار دارم سوشت غریبی. یعنی کل قوم ما ایتون آدم ما در یک ریسان بدون که بیایی ما کسی قلوب چیشم پیش نمی برد. حالا چی کنیم های پای غلطه. ما قیال آزاد صاحب دقواریش نام خوردم. در سال 39 شکار آمد رفتیم صاحب 100 دانه چی بود؟ 200 نفر چوبکی بود. خب 100 از سیغون 100 از کمت که او را پیش کرده آوریم در چی در آمدم نه شکار 15 دانه تکر داد. 15 دانه؟ 15 دانه که یک آدم برده نمیتونید. بازی را آوردیم جوزاری میگه یک جای ما نبودیم که کو بود شما اینجا آورد 6 تاش در ما چوبکی ها داد. 6 دیگه در عمله خودش داد. از صاحب بسیار وقتش هم امروز خوش شد. خب قصای دورانای را میکنه که ماشاءالله سنه 39 بود. عالم پالوان هستی منطقه معلوم میشه. نه والا نمی پای که همین دل صاحب نمی ناتوانی میکنه. پایم خدا شفا بتد انشالله جور میشی گپی نداره. اگر این نمیال نسبت به خیلی جوانا خود تکل هستی. پروا نداره صاحب. ما از خدای امان محمدی میخوایم مدیر صاحب. بخیر باشین. حالا خبر شدیم خواستگاری میرن برات زن میگیرن. نه زن نمیگیرم. چرا نمیگیری؟ گناه از او دازابشو میمن. در خود خرد بکار داره. خرچ مصرف کار داره؟ پیدا میشه؟ بیشک نمیشه صاحب. یعنی تصمیم زن نداری که بگیری؟ نه بگیرم پیش خودم کم نیست. خواه نواسا کتت میانی طرفا باز کت نواسا ساعت تیر از دیگه هم ده خونم بچه گویم. حالا یک چیز یادم رفته نواسا هست کواسا هست پشت کواسا چی میایه؟ دو تاش هست دیگه نواسا دیگر روی دارن کنی کاسا میشه. کنی کاسا میشه. همی مثلا بچگه کت هست؟ یک نواسا هم دیگه صاحب از اون دختری داده دکی دادیم ده عزیز جان. خواه نواسای مزو هم. نواسا هست ای باز چی میشه؟ از نواسا هم دیگه. از اون نواسا را نواسا ایش کنی کاسا دیگه. خب آجی صاحب روزه میگیری؟ هیچ تاثیر دم نداره. هیچ؟ هیچ یعنی که بخورم پوشتا نمیشم. نه تشنه میشم نه گوشنه. چند سال است که روزه میگیری؟ دی وقتایی هم تو دائما گرفته ای؟ 24 سال گرفتیم صاحب. در سمنگان دهقانی کردیم در گرمی تموز. در مسافری که برای بازار شریعت مگه نگی که ظلم میشه. کدام روز گفتن نمیتونم که خورده باشم. حاجی صاحب اینجا آجی صاحب از با وجودی که در 110 سال سنش هست میگه من تراویح نمیرم اما روزه خودم ماشاءالله کلش گرفته. بر من بگین چند حکومت تیر کردین شما؟ ما دوره ظاهر خان داود خان مثلا چند تا شده کلن؟ تو دقیق بیاد داری؟ در افغانستان در قشراق 4-5 بود. خب یک 10 حکومت پشت سر تیر کردی 10-12 حکومت. از داود خان نیست که ور زدن جمعیت چه نام داره؟ برهان‌الدین خان بود، مولای نبی شد، باز نور ترکی شد. خودت هم در نظام بودی؟ سلام علا داشتی؟ ما نه
این بچه ها سلالات ما خودم می خدمت تمام لنگر یا می قشلاق گردن من اینجا سینم یک موردی چی نان دیرتر آمد 80 نفر بود تو دال نداد اینجا 120 خانه میشه ما هستیم سایی خب هم 120 خانه یک نفر را استاد میکنه یک میمون می یک اسکر می نوبت میکردیم نوبت بود خب امشب فلان خانه آمد نوبت است بسیار خوب. یعنی تقریبا در نظام‌های سابق در دوران‌های ظاهرشاه داوود خان سلام علا نداشتی؟ داشتیم بچه دادم پاکستان داده برا خب پاکستان بردش؟ هم هم آوردن گریب بازه بلا خورا گرفت کی مثلا؟ یعنی چهار پاچه کشراق بود یک جمعیت بود یک حرکت بود یک خالص بود بزر گرفتن؟ اما هر کس که از پاکستان داده بود ما گرفت خب اما هر کسی که سلام یاره بشان داده ما یک جمعیت آورده بدیم بچه گرفت های ما نه ما دیگه مسافر سمنگان یا شکست کرد گریختن رفت نو حالا ماشاءالله نواسه و کواسه زیاد است. شما در زمانه ارباب کدام منطقه خو نبودین؟ ما کپیل ارباب بودم یعنی چه رقم؟ یعنی ارباب که نمیشه تمام من کار قشلاق دادان ما بود اینطور کس گفتن نمیتونست که می آدم امشب 4 نفر بالات مقرر هستی در نبود که سنیمه تیز بینگره خب معاون ارباب بودی دیگه؟ معاون ارباب دمو دوی مقداری ولی سوال ما اونجا بود ارباب ما اونجا بود کاری ما که در حکومت بند میشد نرا روی خلاص میکرد حالا اربابای سابق خب ماشاءالله زوردار بودن. چطور که تو همون نیتی که گرفته مثلا وقت صلاحیت داشتن زن منم داشتم شاید دو دانه زن گرفتم تو چطور زن نگرفتی؟ زن چی میگه زن داشتم دیگه زن دومه؟ نه دوتر چی میگه که آمد بیرون نه طبیعت است که کمر چک جای است. خوب هوا خوب آب خوب آفتاب تنگ باش داریم نصف مال مزار و سمنگان و قندوز و پلخمبری نصف هم قشلاق میگه کدام آهو را زده بودی چه رقم؟ کی؟ باش که چه رقم بود دم قضیه را بگو؟ اما آهو را کی زده دم گلی آهو کی زده آهو خطا خورده مرمش نخورده بسیار آساس شده گفت کدام آهو را زدی مرمیش خطا خورده بود. تا قصه از امور کو؟ ما نه دو نبنسایی دروغ نمیگه اینجا ما اینجا رفتیم 2 نفر بودیم میگه 100 دانه آهوی سرخ میگه و میش است آهو نیست یک تفنگ دامپور داره میره گوله پر میشه باز پتاقی میمونی در اینجا ترکی داره این رو باز پس کش میکنه که ایلا میگه تاک بازی درون گاد من هم 100 تا دادم یک تا دادم خود از رفیقای حاجی صاحب هستید؟ بله رفیقای میگن از دورانهای شکار کت خودت زیادتر بوده. شکار خود تو روزایی که وقت ظاهر خان بود و پاسهای ظاهر خان بوده که 40 سال پاسهایی کرد کسی که چیزی اونجا میره شکار داشت در سر زواهو نفر که میره اتانو گیر میکرد نفر بندی میکرد تنها خودش دیگه حق داشت که شکار یک سال یک دفعه 2 دفعه میامد قیامتش شکار میکرد تماشا میکرد پس میرفت یک خاطره تا که کت حاجی صاحب بودی قصه کو؟ خدایی صاحب ما در نوتان بودیم دیگه جای نبودیم یک خاطره جالب نداری از قصه کنی برای ما؟ خدایی صاحب آدم خوب است پیشتر گفت که ما اربابی چی ارباب هستم همین خدمتگار مردم و خدمتگار مردم است بسیار خدمت کرد و قدر راست هم میگیره در روی سنگ میگم در روی سنگ از یک آدمی خدمتگار در مردم کس نبوده در کار خیر در هر کاری آدم دوست داشت بیشتر یک آدم یک بخته یادم مذاقی هم هست یا نه؟ ولی وقتا بود خالی پیر شده دیگه یعنی به خاطر ازی که اما از گپاش معلوم میشه که زیاد مذاقی بودن. سال 110 ساله نفر است خودت چند سال هستی؟ ما 80 باشم 80 باشی. او دیگه 110 ساله است حتما پیش ازی که خود زیاد خورده هستی. اما زیاد خورده است بیکلان است. تشکر از همتون بخیر باشید. زنده باشین. تشکر از شما هم بخیر باشید.